سلام به خلاق ترین کامیونیتی دنیا. من بهنامم و قراره توی این کانال یه سری موکاپ های رایگان رو در اختیارتون قرار بدیم و به ساده ترین روش و با ساده ترین سیستم. مثلا الان سیستمی که من دارم استفاده میکنم گرافیک نداره و ویندوز 7 روش نصبه. آموزش رو بهتون بدیم و کافیه با دیدن ویدیوهای ما کار با اسمارت آبجکت، پن تولز و چیزهای دیگر رو به راحتی یاد بگیرید. اولین موکاپی که میخوام براتون بذارم موکاپ یقه پولو هست. قراره کیت نوستالژیک تیم ملی این کیت رو بازسازی کنیم. ترجیح دادم از این موکاپ استفاده کنم چون کاربردش بیشتره. میتونید توی کیت‌های هتلی هم ازش استفاده کنید. به صورت میریم سراغ ابتدای کار. قسمت جلوی لباس اولین اسمارت آبجکتش رو باز میکنیم. همونجور که میبینید از قبل براتون خطای راهنما گذاشتم. وسط هر دو سمت رو مشخص کردم. جای لوگوها، جای لوگوی اسپانسر که اینجا دقیقاً وسط میشه رو براتون مشخص کردم و حالا میریم سراغ کل کار. ابتدای کار اینا رو توی یک گروه میذاریم و روی این گروه یه سالید کالر باز میکنیم به رنگ سفید چون لباس تیم ملی ایران سفید. حالا کاملا سفید هم نباشه، یه ذره شیری بزنه که بتونیم سایه روشن‌های بهتری بگیریم. اگه کامل سفید باشه قسمت‌هایی که نور خورده کامل خودشو نشون نمیده. از بهتره یه ذره، حالا خیلی هم نه، یه ذره به سمت شیری بزنیم. این رو اوکی می‌کنیم. یه سیو میزنیم با کنترل اس هم میتونید سیو رو بزنید. حالا نگاه کنیم بله تغییر انجام شده. میریم سراغ باقی کار. برای اینکه وقت زیادی رو نگیره از شما، اینجا از قبل چیزایی که نیازه برای این کیت رو آماده کردم. حالا روش ساختنش رو هم بهتون میگم که اگر خواستید خودتون بسازید هم بتونید. یه سری دانلودیه، یه سری تایپیه و یه سری هم ساختنیه. براتون کامل توضیحش میدم. اینجا این چیزایی که کامل همش دانلودیه و میتونید توی اینترنت پیدا کنید با یه سرچ ساده. اینو تقریبا میشه گفت باید چرا وسط نیست. خب فعلا یه کنترل اس میزنیم تا ببینیم. ببخشید من حساسیت دارم و پینیم کیپه. خب یه ذره باید بیان پایین‌تر. کنترل شیفت رو میگیرید و با جهت پایین کنترل رو هم بگیرید میاد پایین، ولی پیکسل. کنترل شیفت رو بگیرید 10 پیکسل میاد پایین. حالا دوباره کنترل اس رو میزنیم ببینیم چی شده. هنوز هم یکم جا داره، شاید هم بشه فقط لوگوی پاما رو بیاریم پایین. این لوگوی پاماست، میاریمش پایین‌تر خودش رو، چون اونا مجموعه‌شون رو من از قبل اینجا به شکل اسمارت آبجکت کرده بودم. خاطر همین دوباره بازش کردم، پاما رو بردم پایین‌تر. حالا دوباره کنترل اس میزنم. الان تقریبا میشه گفت دیگه جاشون خوبه. آره جای مناسبیه تقریبا. خب از این رنگ برمیداریم، این رنگ رو هم برمیداریم. کنترل 0. خب یکم ناهمخونی دارن رنگ قرمز این و قرمز اینجا و دو سبزی که میخوایم در ادامه استفاده کنیم که اونا رو بعد بهتون میگم چجوری باید درستش کنیم. میریم سراغ اسمارت آبجکت بعدی که آستین سمت راست است. اینا رو هم توی یک گروه قرار میدیم. بالاشون یه سالید کالر و همون رنگی که استفاده کرده بودیم. کنترل 0 رو میزنم. فکر میکنم باید از این استفاده کنیم. بله این رو اینجا بذاریم، خوب باید باشه. کنترل اس رو میزنم. حالا جاشون رو میتونیم بعدا هم پیدا کنیم. باز میخوام، خیلی انگار رفته بالا، باید یکم پایین تر باشه. کنترل اس رو دوباره میزنیم، کمی صبر میکنیم. هنوز هم جا داره بیاد این ورتر، اینو اینجا قرار میدیم. الان کنترل اس رو میزنیم. یه نگاهی به عکسمون که بندازیم، میتونیم مثلا این رو اینجا بذاریم و این قسمت رو ترانسفورم میکنیم، یه ذره میکشیمش که تا حدودی کلوفتر بشه. کنترل اس رو میزنیم. بازم عوض میخوام. الان میشه گفت اون چیزی که میخوایم شده. یه ذره میاد این برتر. کنترل اس. خوبیش اینه که اینا اگه بخوایم انجام بدیم دیگه برای قسمت بعدی لباس نیاز نیست مجددا تکرارش کنیم. خب میریم سراغ این رو میبندیم. این رو فعلا باز نگه میداریم. میریم سراغ آستین سمت چپ. دوباره مجددا اینا رو توی گروه قرار میدیم. سایت کالر باز میکنیم. رنگ سفیدی که داشتیم رو استفاده میکنیم. حالا من به صورت چشمی استفاده میکنم ولی شما سعی کنید دقیق ازش استفاده کنید. این رو یه لحظه میبندم که بتونم اون خط راهنمای وسط رو داشته باشم. کنترل تی رو میزنید. برای قرینه کردنش از فلیپ هوریزونتال استفاده میکنید.
و این رو اینجا میذاریم و این رو روشن میکنیم. حالا کنترل اس رو میزنیم تا ببینیم چیزی که میخواستیم درست و دقیق سر جاش نشسته یا نه. آره تقریبا میشه گفت نشسته. خب حالا کیت رو دوباره نگاه میکنیم، سر و سینا سفیده و قسمت یقه هم نیاز داره به یک طراحی. قسمت های یقه رو باز میکنیم، یه سالید کالر سفید، مجددا همون راه رو میریم، اینا که دیگه نیاز نیست باشه اینا رو میبندیم. از اینجا که مخصوص یقه است یه کنترل اس میزنیم، یه ذره زوم میکنیم ببینیم کجای یقه است. خب یه ذره بیاد پایینتر، تقریبا اوکی شده. قسمت بعدی یقه دوباره سالید کالر و سالید کالر سفید، این رو از اینجا برمیداریم و میاریم اینجا، خیلی بالاست. گاهی اوقات توی چون طراحی اسمارت آبجکت ها و حالت دادن بهشون معمولا دستی انجام میشه و هر کدوم به صورت مجزا انجام میشه، گاهی اوقات ممکنه توی یه چیز قرینه مثلا دو سمت یقه این کار درست هم راستا نباشن. مثلا نگاه کنید این رو باید یه ذره پایین‌تر بذاریم ولی این یکی یه ذره بالاتر بود و الان زیادی رفت پایین. کنترل اس، الان دیگه فکر کنم مناسب باشه، خیلی هم عالی. خب دوباره طرح رو نگاه کنیم. خب میریم سراغ پارت هایی که به صورت سایت کالر از قبل آماده شد. فول کالرش رو سفید میذاریم برای اینکه زیر کارمون هم قشنگ در بیاد. بدن سفیده، اینا همه به سفید در میاد. فرانتش سفیده یعنی جلوی کار، سر آستینا که خیلی مهمه سفیده دیگه، خود آستین ها سفید میشه، کالر سفید بشه. دقت کرده باشید دیدید که اونجا عمل کرد. این داخل لباسه، قسمت داخل گردنی، پاکت یقه است، دکمه هاشه که ما اینجا برای زیبایی سفید استفاده میکنیم. بسیار جالب نشد، سفید بهتره یا سفید استفاده میکنیم دیگه. اینا هم که دوخت های جای متنوع لباسه، دوخت داخلش اون اولی دوخت پلاکتشه، این پلاکت یقه است، این دوخت اسلیف آستیناست، این دوخت جرسی کل لباسه و این هم دوخت داخل گردنش، داخل یقش. الان تقریبا اون چیزی که میخواستیم رو انجام دادیم، فقط این رو اگر بخوایم سبزش کنیم احتمالا قشنگتر بشه. اون سبزی که اینجا داشتیم چی بود؟ اون همین بود. خب وقتی داخل لباس قرار میگیره یه ذره تغییر میکنه کار، خاطر همین آره اینجوری قشنگتر. این الان تقریبا کار ما تموم شده، فقط قرار بود این قرمزی ها رو رنگش رو درست کنم. میتونم مثلا این اسمارت آبجکت رو رسترایز کنم و اینجا نه رسترایزش نمیخوام بکنم، بک میزنم با کنترل زد، چون اونجا ممکنه رو شماره 10 هم تاثیر بذاره، بخاطر همین تغییرش نمیدم. اینجا یه ذره از قسمت لول میریم تغییرات ایجاد میکنیم. حالا قسمت یو سچوریشن یکم قرمزیش رو قرمز تر میکنیم، حالا یه ذره هم به سفیدی بخوره. اوکی کالرش رو تغییر میدیم، این رو میذاریم و الان تقریبا همگن شدن و میتونید اینجا تغییراتش رو حس کنید. نگاه کنید از این تبدیل شده به این. کاپتموندو، خیلی ممنون که تا پایان این آموزش با ما بودید. من بهنامم و اگر عمری باقی باشه در قسمت بعدی با موکاپ بعدی خدمتتون میرسم. لطفاً لایک کنید و توی کامنت ها برامون بنویسید که چه موکاپی رو میخواید براتون بذاریم. سابسکرایب هم فراموش نشه.